مگه نمیدونی برای یه هفته میریم؟ خب به نظرت این لباسا زیاد نیست؟ واقعا که خودت که دست به کاری نمیزنی، اما فقط بلدی گیر بدی ها؟ یعنی شاید بتونی برای جمع کردن وسایل کمک کنی، اما نه خیر، تو فقط تکه بنداز. واسه این میگم که لباسات زیاده، چطور میخوای حملشون کنی؟ چرا مگه تو نمیای؟ ببین، این اولین ماه اصل زندگیمه. هر ساعت لباس عوض میکنم، جای جدید، لباسای جدید، میدونی که حالا خودت ساعتشو حساب کن. خب حالا که میریم و این همه چیز میبری، اون روبرو دنبل منم بردار و بذارش توی ساک. ببخشید آقا، ولی اونجا این دنبل و ورزش ممنوعه، انجام نمیشه. همین مونده اونا رو ببری. یه خورده کمک کن. باشه کمک میکنم. تو جمع کن. شما دوتا به سلامتی به سفر برید. به سلامتی هم انشالله برگردین. در کنار دعاتون مراقب سلامتیتونم باشید. اصلا کاری نکنید که من مجبور بشم نصف شب برگردم. نه من بهت قول دادم دیگه. مراقب خودم هستم. تو چرا اینقدر ساکتی؟ اون چیزی نیست بابا، فقط حال شما. یعنی چی؟ حال من خوبه. داری بهم عذاب وجدان میدی؟ اگه با این نگرانی به سفر برید که خوش نمیگذره. خب باید همش بهتون تاکید کرد بابا صدیقی. چی کار کنیم دیگه؟ باشه، یه کاری بکنید. اینو بگیرید. بابا اصلا نیاز نیست. چرا نیاز نیست؟ قبوله. همه ی هزینه رو همزه میده، اما پول شما برکت داره. بگیر، به خاطر دلخوشی من. چطوری بابا صدیقی؟ حالتون الان خوبه؟ منم خوبم. پروازو میگی؟ اصلا نفهمیدم که پرواز چطور بود. میدونی اینقدر باحال بود که نگو. همین که هواپیما بلند شد گوشام قفل شد. این دومادتونم توی راه نمیدونم چی میگفت. همه مسیر ور داشت حرف میزد، اما اصلا نمیشنیدم چی میگفت. یک کلمه از حرفشو نفهمیدم. من فقط ساکت بودم و سرمو تکون میدادم. نمیدونم اون چی میگفت. من فقط سرمو تکون میدادم. آره هواپیما که نشست اون وقت گوشام کامل باشد و فهمیدم چی میگه. قبل اون نمیفهمیدم. گاهی وقتا دلم میخواد اون پیامای عاشقونه که برام فرستادی و حذفش کنم، اما وقتی این مخالفت رو میشنوم خدا رو شکر میکنم که حذفش نکردم. در میزنه. آره. سلام. سلام. امیدوارم که مزاحمتون نشده باشه. نه بابا بفرما داخل.
فکر کردم از اونجایی که میزبانم یه سر بزنم و ازتون بپرسم به چیزی نیاز دارید که کمکتون کنم؟ همه چی خیلی خوبه و در ضمن تو میزبان نیستی. معامله ما فقط رسیدن تا به اینجا بود. از این به بعد همه چی به عهده که منه. خب؟ آره یادمه. خوشتون اومد؟ آره مامان. خواهش میکنم. به هر حال هزینه‌های هتل با منه. اگه به چیزی نیاز داشتین شماره اتاقمو میدونید. میتونید بهم زنگ بزنید و به من بگید که چی میخواید. حتما. فعلا شب بخیر. مراقب خودت باش. نه خیر اینجا خوبه. هوا هم خیلی خوبه. هنو هم خوبه. اما خونه و اتاق خود آدم یه چیز دیگه است بابا صدیقی. خب شما حواستون به خودتون باشه. نکنه چشم منو دور ببینید و مراقب خودتون نباشید. اگه برگشتم و ببینم مریض بودید عصبانی میشم. فقط مراقب باشید. غذای چرب نخورید و به مامانم اصلا اعتماد ندارم چون ممکنه هر غذایی رو جلوتون بذاره که بخورید. آره خب اینجوری است. ولی من بهش اعتماد ندارم. تقصیر من چیه؟ آره خیلی خوبه. به نظر میرسه تو قلبتو تو کراچی جا گذاشتی. شما چی میخواین بگی؟ برعکس میخوام بشنوم. شب بخیر.